واستخف يمين بليالي كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با معنا و مفهوم عصمت در لغت و اصطلاح علمای کلام نکات را به عنوان مقدمه بحث محضر شما عزیزان مطرح کردم. اجمالاً با معنای اصطلاحی عصمت، عصمت حد اکثری، عصمت حد اقلی، رازی عصمت انبیاء علیهم السلام و این که معصوم بودن انسان را از مختار بودن خارج نمی کند. انبیاء مثل ما همچنان انسان و انتخابگر و در حال گزینش هستند. مجموعه این نکات در درس قبلی مطرح گردید. وعده دادم که در درس آینده در رابطه با ادله عصمت انبیاء علیهم السلام محضر شما مجموعه ادله را مطرح نمایم. در درس فعلی در رابطه با ادله عصمت انبیاء علیهم السلام در دو مرحله، یعنی با روی کرد عقلی و با روی کرد نقلی، در صدد اثبات مدعا هستیم. به عبارت دیگر به باور ما وحی در صورت کارایی لازم را دارد و وحی در صورت میتواند به عنوان یک منبع مطمئن بشر را به کمال برساند که از مرحله صدور تا مرحله وصول به مردم از هر گونه دستبرد و تحریف مسئولیت داشته باشد. این مدعا هست. قهراً برای اثبات این مطلب در ابتداء امر نمیتوان به آیه و یا روایت استناد جست. اینجا حوزه کارکرد عقل هست. باید با استفاده از مقدمات یقینی عقل مطلوب را به اثبات رسان. لذا در آغاز بحث کوشش می شود که با استفاده از یک سلسله مقدمات عقلی عصمت انبیاء علیهم السلام را به اثبات رسان. توضیح این که همچنانی که در سلسله مباحث گذشته روشن شد، ماهیت وحی بر انسانهای عادی مجهول هست. این که وحی چه نوع رابطه است، در چه حالتی پیغمبر میتواند با عالم غیب و با مبدأ اعلی در ارتباط بشود، یک رابطه مرموز و پنهانی است که برای ما انسانها حقیقتش همچنان مخفی هست. از طرف دیگر با توجه به این مخفی بودن ماهیت وحی، حوزه دخالت عقل انسان محدود می شود.
انسان به سادگی نمیتواند ارزیابی داشته باشد که آیا این پیام وحی، آیا این آموزه وحیانی منطبق با واقع هست یا مخالف با واقع. عقل انسان فقط در یک صورت میتواند قضاوت نسبت به وحی داشته باشد: اگر آموزه وحی با عقل یقینی و قطعی در تضاد باشد. در یک جایی اگر عقل انسان صلاحیت قضاوت داشته باشد و قضاوتش هم قطعی باشد، اگر آموزه وحیانی بر خلاف اون باشد، عقل انسان میتواند قضاوت کند که این دستور، این آموزه اعتبار ندارد. اما در سایر موارد که غالباً اینجوری هستند، عقل ما انسان ها عاجز از قضاوت هستند. راجع به عالم آخرت، راجع به تفاصیل عالم آخرت، راجع به جهنم و بهشت، عذابهای جهنم، نعمتهای بهشتی، با ضرس قاطع و با روشنی عقل ما نمیتواند قضاوت داشته باشد. بنابراین این مقدمه را باید در نظر گرفت که عقل ما و شما نسبت به داده های وحیانی نمیتواند قضاوت قاطع و روشنی داشته باشد. از طرف دیگر خصوصیت مهم دیگر آموزه های وحیانی این است که ما در کنار منبع عقل و در کنار منبع حس باید منبع وحی را داشته باشیم. بیشترین کاربرد وحی و مهمترین احتیاج انسان به وحی در اون موارد است، در اون آموزه هایی است که عقل انسان خودش فقیر است. عقل نمیتواند در اون عرصه پرواز داشته باشد و به کشفیات نائل آید. این هم نکته بعدی هست. نکته سوم این هست که اگر انبیا علیهم السلام معصوم نباشند، فرض بفرمایید انبیا نهایتاً آدمهای موثق و راستگویی باشند، ممکن است در ذهن عزیزان این نکته خلق بشود که خب اگر انبیا موثق باشند کافی هستند. همین که ما میدانیم انبیا اهل دروغ نیستند، همین مقدار کافی خواهد بود. ولی نباید از این نکته غفلت کرد که معمولاً دروغ با بقیه گناهان لازم و ملزومند. اگر کسی این توانایی و قدرت را داشته باشد که در کل عمر خود اهل دروغ نباشد، صدق لهجه داشته باشد، میتواند بقیه گناهان را هم ترک بکند. بر فرض که این تفکیک را بپذیریم، میان دروغ و سایر گناهان تفکیک و اثبات برسد، نکته مهم این هست که اینجا ترجیح بلا مرجح لازم آید. انسان‌های ثقه که اختصاص به انبیا ندارند، هم انبیا میتوانند موثق باشند، هم غیر انبیا موثق هستند. پس به چه دلیل و با چه رجحان عقلی خداوند سبحان غیر انبیا را مأمور و مکلف کرده است که از انبیا تبعیت بکنید؟ ترجیح بلا مرجح خودش از نظر عقلی باطل هست و با حکمت خدای سبحان سازگاری ندارد. بنابراین بر فرض که انبیا مجموعه انسانهای موثق و درستکار باشند و اهل دروغ نباشند، صرف موثق بودن نمیتواند موجب تقدیم و مزیت انبیا شود و اینکه عقل بقیه انسانها، فهم بقیه انسانها باید خاضع در برابر فرامین و داده های انبیا باشند. بنابراین با توجه به این نکات و با توجه به اینکه بسیار از موارد وحی و بسیار از داده های وحیانی نکات نوظهور هستند برای عقل و عقل انسان نمیتوانند در این عرصه ها قضاوت قاطع داشته باشند، از طرف دیگر فرض بر این است که انبیا شاخصند، انبیا معیارند. صحت و سقم حرفه های بقیه در این حوزه ها با توجه به مطابقت و مخالفت با فرامین انبیا هست که مورد قضاوت قرار می گیرند. اگر ما احتمال اشتباه را در کلام انبیا بدهیم، اگر عقل ما 100% قاطع نباشند که انبیا معصوم هستند، خود به خود کلمات انبیا نمی توانند شاخص باشند. وقتی احتمال اشتباه در کلمات انبیا باشد
چطور ما با کلمات انبیا بتوانیم صحت و سقم حرفه های دیگران، مطالب را که حکما، علمای دیگر و انسانهای دیگر در این حوزه ها مطرح میکنن، صحت و سقم حرفه های بقیه را بفهمیم. با توجه به اینکه انبیا معیارن و با معیار قرار دادن حرف انبیا هست که میتوان در رابطه با دیگران قضاوت کرد، پس نمیتوان احتمال اشتباه را در کلام انبیا علیهم السلام پذیرفت. نکته مهم دیگر این هست که با توجه به اینکه کارکرد انبیا علیهم السلام کارکرد تربیتی هستند، انبیا آمدند که انسان را به کمال برسانند. این کمال و این هدف در صورت محقق می شود که انسان 100% جازم باشد به صحت راهی که می رود. حداقل اگر نسبت به همه انسان ها اینجور نباشد، بسیار از انسان ها اگر احتمال اشتباه را در کلام انبیا بدهند، اگر این تصور در ذهنشان باشد که نقشه‌ای که برای او انتخاب شده است احتمال دارد او را به مقصد نرساند، برای رسیدن به اون هدف جانفشانی نمی کند، حاضر نیست وقتش را بگذارد، حاضر نیست با اطمینان خاطر حرکت کند. بنابراین برای اینکه نقض غرض نشود، برای اینکه انبیا علیهم السلام به هدفشون برسن، چاره جز پذیرفتن عصمت در مرحله قبلی نداریم و عقل انسان حکم میکند برای تحقق هدف از بعثت، برای اینکه انبیا مورد اطاعت قرار بگیرند، انبیا علیهم السلام باید معصوم باشند. به عبارت دیگر، اگر یک مقدار روشن‌تر بخواهم عرض بکنم، در درس‌های قبلی در فلسفه بعثت نیازمندی بشر به وحی به اثبات رسید از طرق مختلف، با استفاده از قاعده لطف و با استفاده از مقدمات عقلی و با استفاده از نیازمندی انسان در حوزه زندگی اجتماعی. نیازمندی انسان ها به انبیا و به وحی به اثبات رسید. با توجه به این نیازمندی، اگر عزیزان درس‌های گذشته را دقت کرده باشند، سر نیازمندی انسان به انبیا و تعالیم وحیانی از یک طرف جهل انسان هست، چون خودش با عقل خودش نمیتواند قضاوت قاطعی نسبت به سعادت خود، نسبت به تمام ابعاد وجودی خود داشته باشد. در جای خودش مطرح شد که انسان بزرگترین مجهول بشری است. سعادت انسان، آینده انسان، گذشته انسان، مدیریت رفتار انسان، مدیریت دقیق که او را به سعادت برساند، اینها همچنان جزء مجهولات بشری هستند. بنابراین انسان محتاج پیغمبران هستند. اگر پیغمبران در این عرصه با استفاده از وحی و با استفاده از علم خداوند متعال که او خودش 100% نسبت به انسان آشنا هست و میتواند مهندسی دقیق نسبت به رفتار انسان داشته باشد، اگر فرض کنیم انبیا علیهم السلام با استفاده از علم خداوند میتواند این نیازمندی رو برطرف کنند، ولی در مرحله بیان وحی، در مرحله رساندن وحی عصمت نداشته باشند، که خود به خود باز نقض غرض می شود. ولو این که علم داشته باشند ولی علمشون مسئولیت نداشته باشد، پیامی را که از خدای سبحان گرفته‌اند دقیق برای بشر نرسانند، خود به خود نقض غرض می شود. به همون دلیلی که ما بشر را نیازمند دانستیم، می بینیم که همچنان بشر نیازمند می ماند، همچنان بشر تشنه می ماند. تشنگی بشر، نیازمندی بشر با پیغمبری که معصوم نباشد مرتفع نمی شود. بنابراین با توجه به فلسفه وجوب بعثت و با توجه به اینکه انبیا علیهم السلام هم علم می دهند و هم تربیت، هم معلم هستند و هم مربی، و با توجه به اینکه انبیا علیهم السلام تراز هستند، حالت شاقول را دارند، مجموعه این نکات باعث می شود که انبیا باید معصوم باشند. عقل انسان حکم می کند
اگر پیغمبر، اگر نبی معصوم نباشد، خود به خود اون دلیلی که بر اساس اون دلیل عقل ما ضرورت وحی را حکم میکرد، ضرورت وجود نبی را میفهمید، بعد از وجود نبی همچنان این ضرورت باقی میماند و امکان ندارد که این ضرورت را خدای سبحان با توجه به حکمتش برطرف نکند. قدرت خدای سبحان، حکمت خدای سبحان اجازه نمیدهد که این ضرورت بشری به پاسخ مانده باشد. بنابراین اگر ما و شما معتقد به عصمت نباشیم، اگر عقل انسان عصمت را باور نداشته باشد، نتیجهش این می شود که حتی بعد از بعثت همچنان محتاج بعثت جدید باشیم. اگر در اون بعثت بعدی باز نیازمندی بشر رفع نشود، مثل انسانی است که همچنان تشنه مانده است، به صورت طبیعی مقتضای تشنگی همچنان تقاضای جدید را دارد. لذا هست که با توجه به بطلان تسلسل چاره‌ای نداریم جز این که معتقد باشیم به حکم عقل که انبیا علیهم السلام معصوم هستند، چه در مرحله دریافت وحی و چه در مرحله ابلاغ وحی و چه در مرحله اجرای وحی. این همون نکته است که عرض شد عصمت حد اقلی و این عصمت حد اقلی محل اتفاق همه مسلمان ها هست و با توجه به نکات عقلی که مطرح گردید امیدوارم که عصمت انبیا علیهم السلام با توجه به حکم عقل به اثبات رسیده باشد. البته برای عصمت انبیا علیهم السلام ادله دیگر هم اقامه شده است که به نظر می رسد با توجه به این ادله و نکاتی که مطرح گردید نیازمندی به دلیل دیگر نباشیم. لذا از این مرحله به بعد وارد ادله نقلی می شویم. در خصوص ادله نقلی اول از قرآن کریم شروع کنیم. قرآن کریم در سوره مبارکه جن آیه 26 به بعد تا آیه 28 چند تا آیه را مطرح می کند. می فرماید عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا الا من ارتضی من رسول فانه یسلک من بین یدیه و من خلفه رصدا لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم و احاط بما لدیهم و احصا کل شیء عددا. خدای سبحان در این آیه شریفه راجع به پیغمبر خاص صحبت نمی کند، راجع به همه پیغمبران و رسولان خود صحبت می کند. این اولین نکته. دومین نکته، در این آیه شریفه سخن از نگهبان و حافظ شده است. یعنی وقتی ما پیغمبر را با پیام میفرستیم، از خود خدای سبحان تا رسیدن پیام به پیغمبر و از پیغمبر تا رسیدن پیام به انسانها و عموم مردم، خدای سبحان میفرماید ما نگهبان میگذاریم، ما مترصد امر هستیم. لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم. چرا این نگهبان را میگذاریم؟ علت گذاشتن نگهبان و مترصد این است که پیام خدای سبحان بدون هیچ کم و زیادی به بشریت و به انسانها برسد. خصوصا که در ذیل آیه شریفه بازم نسبت به علم خدای سبحان و نسبت به این حفاظت تأکید شده است. بنابراین اگر این آیه شریفه را ما دقت بکنیم و اگر برداشت مفسرین را هم ببینیم، از جمله مرحوم علامه طباطبایی در جلد 20 المیزان در ذیل این آیه شریفه همین برداشت را دارد. بنابراین با توجه به نظر کارشناسان فن و با توجه به ظاهر آیه شریفه از این آیه به خوبی عصمت تمام پیغمبران قابل استفاده است. دومین آیه قرآن کریم آیه است که راجع به پیغمبر خاتم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم
در سوره مبارکه نجم آیه 3 و 4 هست و ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحی، که ظاهر آیه شریفه این هست که تمام اقوال پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، حداقل اون اقوالی که از جانب خدای سبحان هستند، همگی برگرفته شده از وحی است. ربطی به هوا و هوس، ربطی به افکار شخصی پیغمبر اکرم ندارد. آنچه هست معلول وحی هست. بنابراین در خصوص اقوال وحیانی پیغمبر اکرم این آیه صراحت دارد که پیغمبر اکرم معصوم است و هیچ گونه لغزش و انحرافی در قول پیغمبر اکرم وجود ندارد. سومین آیه‌ای که باز اینجا در سوره مبارکه نساء آیه 64 هست، قرآن می‌فرماید و ما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن الله. این آیه باز اختصاص به پیغمبر خاص ندارد. قرآن کریم می‌فرماید ما هیچ پیغمبر را نفرستادیم مگر برای این که اطاعت شود با اذن خدای سبحان. بنابراین یکی از ویژگی‌های همه پیغمبران این هست که پیغمبر باید محل اطاعت و مورد اطاعت بشریت باشد. از طرف دیگر ما می‌دانیم که خدای سبحان همگان را به اطاعت از خود فراخوانده است. اگر پیغمبر معصوم نباشد و اطاعت از او لازم باشد، خواه‌ناخواه در جای در موردی اطاعت او اطاعت خدای سبحان نخواهد بود. بنابراین اگر از طرفی ما مأمور به اطاعت خدا باشیم، از طرف دیگر مأمور به اطاعت پیغمبر به صورت مطلق باشیم و از طرف سوم عصمت را نپذیریم، خواه‌ناخواه تناقض جزئی در کلام خواهد بود. و با توجه به معصوم بودن قرآن و وحیانی بودن قرآن، نظر قرآن شریف اینجا به دست می آید که در منطق قرآن و بر اساس آموزه های قرآن کریم تمام پیغمبران و تمام انبیاء الهی باید معصوم باشند. در رابطه با این آیه شریفه خصوصا این نکات را باید اضافه کرد که قرآن کریم از دستور دادن به اطاعت در موارد دیگر هم نمونه هایی دارد. به عبارت دیگر ما موارد دیگر از اطاعت در قرآن داریم، ولی میبینیم که قرآن کریم اطاعت را قید زده است. مثلا راجع به والدین با این که دستور به اطاعت داده است، ولی به صراحت دارد که اگر پدر و مادر شما را دعوت به شرک داد، پدر و مادر را اطاعت نکنید. باز در قرآن کریم قرآن به صراحت دستور میدهد که کسی که قلبش دچار غفلت شده است اطاعت نکنید. ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا. در قرآن کریم میفرماید از گناهکار اطاعت مکن. ولا تطع منهم آثما او کفرا. در قرآن کریم از کافرین، از منافقین، از انسان دروغگو نهی شده است. اطاعت این افراد و مجموعه افراد دیگر، اونهایی که با قرآن کریم آشنا باشند، میدانند که قرآن کریم از اطاعت این افراد نهی کرده است. آیات را که محضر شما تلاوت کردم در سوره مبارکه کهف آیه 28، سوره مبارکه انسان آیه 24، سوره مبارکه احزاب آیه 48، سوره مبارکه قلم آیه 8 هست و آیات دیگر در قرآن کریم. بنابراین با توجه به مقید بودن اطاعت والدین و با توجه به اینکه قرآن کریم از اطاعت بسیار از انسانها ما را نهی کرده است و از طرف دیگر به صورت مطلق دستور داده است که از پیغمبر یا پیغمبران اطاعت کنید، خود به خود نظر قرآن و منطق قرآن روشن می شود که پیغمبران حق اطاعت مطلقه دارند و اطاعت مطلقه در مورد غیر معصوم معنا و مفهوم ندارد. از قرآن کریم که بگذریم، وقتی در عرصه روایات وارد شویم میبینیم که در این جهت صریح‌تر ائمه علیهم السلام و حضرات معصومین در خصوص عصمت پیغمبران تأکید کرده اند. یک روایت معتبر را من از اصول کافی محضر شما عزیزان بخوانم.
آقای امام صادق علیه السلام مطابق این روایت در اصول کافی جلد 1 صفحه 266 می‌فرماید و این رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کان مسددا موفقا مؤیدا به روح القدس. بعد حضرت در ادامه می‌فرماید لا یضل و لا یخطئ. رسول خدا هیچ وقت لغزش نمی‌کرد، هیچ وقت اشتباه نمی‌کرد فی شیء مما یسوس به الخلق، در آنچه که مربوط به بندگان خدا بود، جامعه را بر اساس آن اداره می‌کرد. هیچ گونه لغزش و خطایی در پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وجود نداشت. در روایت دیگر آقای امام باقر علیه السلام مطابق نقل مرحوم علامه مجلسی در بهار جلد 12 صفحه 348 روایت دارد و ان الانبیاء لا یذنبون، تمام انبیا گناه نمی کنند، لانهم معصومون، برای این که تمام انبیا معصوم هستند، مطهرون پاکیزه هستند، لا یذنبون گناه نمی کنند، ولا یزیغون منحرف نمی شوند، ولا یرتکبون ذنبا صغیرا ولا کبیرا. انبیا نه گناه کوچک انجام می دهند و نه گناه بزرگ انجام می دهند. این دو روایتی که من محضر شما عزیزان خواندم نمونه از روایات بود. اونهایی که اهل اطلاع باشند و بخواهند مراجعه بیشتر خصوصا به بهار الانوار مرحوم مجلسی داشته باشند، از این دست روایات زیادی در منابع حدیثی ما یافت می شود. بنابراین با توجه به ادله عقلی و با توجه به آیات قرآنی کریم که بعضی از آیات را من محضر شما خواندم و با توجه به روایاتی که ما در دسترس داریم، براحتی اثبات عصمت همه انبیا علیهم السلام میسور و قابل اثبات هست. فقط نکته‌ای که اینجا هست، ما عصمت حد اقلی و حد اکثری رو مطرح کردیم. به نظر می رسد که اگر ما عصمت حد اقلی را با استفاده از ادله عقلی به اثبات برسانیم که در اون مرحله استفاده از ادله نقلی کارگشا و صحیح هم نیست، بعد از آن که عصمت انبیا را در فرامین وحیانی به حکم عقل به اثبات رساندیم، عصمت حد اکثری را به این معنا عصمت قبل از بعثت، عصمت بعد از بعثت، عصمت از گناهان صغیره، عصمت از گناهان کبیره را با توجه به اطلاق بعضی از آیات و با توجه به اطلاق روایات میتوان به راحتی به اثبات رسان. البته نوعا علمای کلام با استفاده از حکم عقل خواسته‌اند عصمت قبل از بعثت و بعد از بعثت را به اثبات برسانند، ولی ممکن است در میان شما بینندگان عزیز کسانی نسبت به قبل از بعثت از ادله عقلی قانع نشوند. بر فرض اگر کسی برایش یقین حاصل نشد، همین که نبوت برایش ثابت شد و همین که عصمت در داده ها و آموزه های وحیانی برایش به اثبات برسد، کافی هست که با استفاده از روایاتی که از معصومین علیهم السلام نقل شده است عصمت مطلقه را اثبات بکند که همون می شود اثبات حد اکثری که عقیده علمای شیعه هست در قدیم و جدید. از زمان مرحوم شیخ صدوق، قبل از شیخ صدوق شاگردش مرحوم شیخ مفید، تا به امروز که علمای شیعه روی این اصل و این قاعده اصرار دارند. بنابراین از مجموعه ادله به راحتی میتوان عصمت انبیا علیهم السلام را به اثبات رسان. البته در این مرحله با استفاده از آیات قرآن کریم یک سلسله اشکالات در حوزه عصمت انبیا مطرح شده اند. خود این بحث چندین درس را میطلبد و بنده به صورت بسیار گذرا اصل اشکال را مطرح و به پاسخ آن میپردازم. عزیزانی که اهل مطالعه و تحقیق باشند، آیاتی که راجع به حضرت آدم
در رابطه با خروج حضرت آدم از بهشت هست. آیاتی که در آن کلمه عصیان راجع به حضرت آدم مطرح شده است. آیاتی که راجع به حضرت ابراهیم علیه السلام مطرح شده اند. آیاتی که مربوط به حضرت موسی علیه السلام و کشتن یک فرد راجع به حضرت موسی مطرح شده است و آیاتی که راجع به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و در موارد شک به پیغمبر اکرم نسبت داده می شود و آیه‌ای که مربوط به ازدواج پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با همسر مطلقه زید پسرخوانده اون بزرگوار بود و این که در بعض آیات نوع عتاب و سرزنش نسبت به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در بعض آیات به نظر می آید، مثل آیه شریفه عفی الله عنک لما اذنت لهم. در هر صورت اگر مجموعه این آیات را کسی بررسی بکند، ممکن است به عنوان یک بحث درون دینی در ذهنش این اشکال مطرح بشود که پس با توجه به آموزه های وحیانی خصوصا قرآن کریم پیغمبران معصوم نبودند و این اشکال است که از قدیم از همون اوائل در قرن چهارم و پنجم و بعد از آن در میان علما مطرح بوده است. پاسخی که میتوان از این اشکالات مطرح کرد عرض ما این هست که این آیات یا مجموعه این آیات هم میتواند جواب عمومی داشته باشد و هم میتواند جواب خصوصی داشته باشد. جواب عمومی ما این هست که در هر موردی اگر بخواهیم قضاوت نهایی بکنیم، نظر نهایی قرآن کریم را به دست بیاوریم، باید تمام آیات را بررسی کرد با توجه به آیاتی که ناظر به اسم پیغمبر اکرم و بقیه انبیا هست و با توجه به ادله عقلی که دلیل اسمت هستند و با توجه به روایاتی که راجع به اسمت انبیا نقل شده اند. بنابراین با توجه به مجموعه این ادله باید ما به سراغ وحی و آیات قرآن کریم برویم. اگر مجموعه این آیات و روایات و ادله عقلی را در نظر بگیریم، به صورت طبیعی به راحتی میتوان از این ظواهر مثل هر ظاهر دیگر دست کشید و این یک قاعده کلی هست. اهل فن میدانند که ظواهر کلمات چی در قرآن کریم و چی در روایات اگر قرینه قویتر ما داشته باشیم میتوانیم از اون ظاهر دست بکشیم و ظواهر را تعویل کنیم. بر فرض اگر از این قاعده کسی قانع نشد، اون زمان است که ما باید به سراغ تک تک این روایات برویم. اگر ما به سراغ تک تک آیات و روایات مربوطه برویم، بازم برای هر مورد میتوان جوابی قانع کننده را داد که عزیزان اگر بخواهند میتوانند به آثار مرحوم سید مرتضی از علمای معروف شیعه از جمله کتاب معروف تنزیه الانبیا و در علمای معاصر به صورت مختصر و راهگشا حضرت آیت الله مصباح در کتاب آموزش عقاید در بحث نبوتش این آیات را به صورت مختصر بررسی کرده اند. البته اختصاص به این آثار ندارد. بسیار از علمای ما و بسیار از مفسرین در ذیل این آیات وارد این سلسله مباحث شده اند و نظر خود را در این عرصه ابراز داشته اند. نتیجه بحث این می شود اگر عزیزان بخواهند پاسخ تفصیلی راجع به این اشکالات داشته باشند، باید خود کمر همت ببندند و مقدار با تحمل زحمت و صبر علمی در این عرصه تحقیق کنند. ما عرض کردیم که هم میتوان جواب عمومی اینجا ارائه کرد و هم میتوان نسبت به تک تک آیات مربوطه جواب خصوصی داد. در هر صورت امیدوارم که با توجه به ادله عقلی که اقامه شد و با توجه به آیات مربوطه و با توجه به روایاتی که اینجا نقل شد که البته استقصا نکردیم، بعض از روایات رو محضر شما نقل کردیم، مسئله مهم عصمت انبیا علیهم السلام برای شما عزیزان به اثبات رسیده باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لا يسار
واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين